درود بچه‌ها، من مهران امکی هستم و خوش اومدید به چالش انسان در مقابل طبیعت Human vs Wild. این چالش اینجوریه که 4 تا گروه 2 نفره قراره 5 روز و 4 شب توی طبیعت فقط با 5 تا تجهیزات زندگی کنن و خودشون رو به چالش بکشونن. هیچ تیم فیلمبرداری همراه بچه‌ها نیست و بچه‌ها باید کاملا روی پای خودشون وایسن و این 5 روز و 4 شب رو توی طبیعت 2 نفره بتونن زندگی کنن. انسان در برابر طبیعت. از اونجایی که شرکت کننده‌های توی این چالش باید بتونن یه ویدیوی خیلی مناسب بگیرن که شما بتونید از این ویدیو لذت ببرید، هر تیم یه باکس اینجوری داره که توی این باکس تمام وسایلی که برای ویدیو گرفتن نیاز دارن هست. داخل این باکس ها سرجم 2 تا گوپرو داریم برای هر تیم که تیم‌ها بتونن با کیفیت خیلی بالا از خودشون فیلم بگیرن و به غیر از اون ما یه دونه باکس شارژ گوپرو داریم به علاوه 2-3 تا باتری اضافه برای هر تیم که بتونن راحت باتری گوپرو رو عوض کنن و برای اینکه بتونن باتری گوپرو رو شارژ کنن هر تیم 2 تا پاور بانک هم داره. به غیر از اون ما سرجم 12 تا SD کارت داریم برای هر تیم، چون که 5 روز توی جنگلیم هر SD کارت برای 1 روزه و یه SD کارت هم اضافه گذاشتیم که اگر SD کارت ها همه پر شده بودن بتونن از اون SD کارت اضافه استفاده کنن و هیچ فایل ویدیویی از دست نره. سرجم تمام شرکت کننده ها نفری 1 دونه چراغ پیشونی دارن که میتونن شب این لامپ پیشونی رو استفاده کنن و این لامپ پیشونی رو ما به شرکت کننده فقط و فقط برای این دادیم که شب بتونن خیلی راحت از خودشون فیلم بگیرن، چون که بدون نور با گوپرو توی شب اصلا نشدنیه، هیچ سکانسی نمیشه گرفت و تنها استفاده‌ای که بچه‌ها از این لامپا میکنن اینه که از خودشون بتونن ویدیو بگیرن. هر کدوم از این لامپا 3 تا باتری میخوره و برای همین ما سرجم 15 تا باتری برای هر تیم کنار گذاشتیم که بتونن هر روز باتریای لامپا رو عوض کنن و از این باتری‌ها و تمام تجهیزاتی که تو این باکس میبینید به هیچ عنوان استفاده دیگه‌ای نخواهد شد. یعنی کسی نمیتونه مثلا 2 تا سیم به این باتری نصب کنه و باهاش جرقه ایجاد کنه و آتش درست کنه. این کار خارج از قوانین چالشه و هر کس که از این وسیله سوء استفاده کرد از این چالش خارج میشه. به غیر از اون هر تیم 10 تا از این پارچه‌ها داره که باهاش بتونن لنز دوربین رو تمیز کنن. این پارچه هم دقیقاً مثل تمام وسایلی که این داخل میبینید فقط برای اینه که لنز دوربین رو باهاش تمیز کنن و هیچ استفاده دیگه حق ندارن از این دستمال بکنن. هر نفر یه دونه از این دودزام داره که اگر خواست یه وقت گیو آپ کنه از این چالش یا چالش تموم شد، روزی که میان دنبالش بتونه اینو روشن کنه و اینجوری موقعیت خودش رو نشون بده. برای اینکه این دودزا روشن بشه ما حتی یه دونه فندک هم تو این باکس گذاشتیم که این فندک کاملا پلمپ شده است و هر کس که قبل از تمام شدن این چالش پلمپ این فندک رو باز کرد به صورت کاملا جدی از این چالش خارج میشه. به غیر از این تجهیزاتی که اینجا میبینید هر شرکت کننده یه دونه سوت هم داره که اگر حیوان وحشی بهش نزدیک شد بتونه با ایجاد کردن صدا یه جورایی باعث بشه که اون حیوان ازش بترسه و ازش دوری کنه. اینم از محتویات باکس هر تیم و این باکس بچه‌ها ضد ضربه است و ضد آبه، یعنی هر کاری بکنید چیزایی که داخل این باکس هستن هیچ آسیبی بهشون نمیرسه. شرکت کننده تو این چالش اجازه ندارن تلفن همراهشون رو تو این چالش ببرن و تلفن همراه هر شرکت کننده حتی خود من پلمپ خواهد شد، جوری که به هیچ عنوان نتونن از این گوشی استفاده کنن و اگر پلمپ این گوشی به هر دلیلی باز بشه اون شرکت کننده از این چالش اخراج میشه و دیگه نمیتونه تو این چالش شرکت کنه. یعنی گوشی‌ها باید تا روز آخر، تا روزی که میایم دنبالشون پلمپ بمونن و هیچ کدوم از شرکت کننده‌ها با دنیای بیرون هیچ ارتباطی ندارن. این سریالی که ما داریم برای شما تهیه می‌کنیم یه پروژه خیلی بزرگه و هر پروژه بزرگی نیاز به کارگردان، دستیار و کلی فیلمبردار داره. و این پروژه حامی کارگردان و فیلمبردار این پروژه است. حامی اگه دوست داری میتونی خودت معرفی کنی. خب سلام بچه‌ها، من کارگردان و فیلمبردار این پروژه هستم و چند ماه پیش مهران این پروژه رو به من در میون گذاشت و پروژه رو به من سپرد و من خیلی خوشحالم که اینجا هستم و در خدمت مهران عزیز. دمت گرم. من خیلی خوشحالم که عزیزمی واقعا حامی این پروژه رو بر عهده گرفت. تو این پروژه که ما قراره انجام بدیم هر شرکت کننده، هر تیم هر روز یه چالش روز داره که این چالش روزا از 1 تا 2 تا چالش تشکیل میشه و موقعیت جغرافیایی این پروژه هم که دقیقاً کجای مثلا یه رودخونه یا کجا ما این چالش رو بگیریم و حامی زحمتش کشیده و برای ما تعیین کرده. خب حامی دوست داری از خطرایی که تو این چالش امکانش از برای ما ایجاد بشه توضیح بدی؟ خب باز بگم که تو جنگلی که ما در نظر گرفتیم پر گرگه و اونجا حیوانات وحشی مثل گوزن و خرس وجود داره که باید خیلی مواظب باشید. من حتی موقعی که خودم رفتم اونجا واسه چک کردن و انتخاب اون منطقه صدای گله گرگا رو شنیدم که با هم دیگه زوزه می‌کشیدن. با خیلی احتیاط بکنید. و جالبه بدونید گوزنای شمالی که توی سوئد وجود دارن قدشون با شاخشون حتی به 2.5 متر هم میرسن و اگه این گوزنا به انسان حمله کنن
به نظرت شانس داریم؟ رنده میشید. فقط فرار کنید. یعنی تنها راهش اینه که آدم فرار کنه. معمولا 90% مواقع هیچ اتفاقی نمیفته، ولی جالبه بدونید دیشب توی فاصله تقریبا 1.5 تا 2 ساعتی اینجا یه خرس به یه بابا و یه بچه 14 ساله حمله کرده بوده و این خبر رو ما دقیقاً دیشب شنیدیم. مهران امکه 27 ساله از برلین، معروف به پسر سرسخت و شکست ناپذیر یوتیوب، شناخته شده به خاطر ولاگای سختش و بر اومدن از پس هر چالشی، حتی 24 ساعت توی جنگل. آرمان 26 ساله از برلین، پسر با اخلاق و کشتیگیر حرفه‌ای که پشت همه حریفاشو تو تشک به خاک مالیده. استقامت آرمان تموم نشدنیه. خب گروه قرمز، تجهیزاتتون رو معرفی کنید. تجهیزاتی که ما برداشتیم 2 تا کیسه خوابه که البته کیسه خواب چون که اینجا الزامیه واسه زندگی کردن، چون که شبای اینجا خیلی سرده، جزء تجهیزات حساب نمیشه. ما 2 تا کیسه خواب همراهمون هست که تا دمای -10 درجه میتونه ما رو گرم نگه داره و به غیر از اون اولین تجهیزاتمون سلاحه. سلاحی که ما انتخاب کردیم، من خودم یه دونه چاقوی کوکوری که فرم شبیه داس هست انتخاب کردم که این چاقو هم شبیه تبره هم شبیه چاقوه و به نظر من آپشن خیلی خوبیه. با این گوشاش هم قشنگ میشه نیزه درست کرد و خیلی کارا رو انجام داد. و آرمان منم ترجیح دادم که اره رو انتخاب کنم که بتونم چوبای خوبی رو برش بدم و بچرخونم، چون که ارم توی طبیعت به نظر من خیلی واجبه و با این اره همیشه خونه ساخت، همه کار میشه کرد. و به غیر از اون دومین چیزی که ما همراه خودمون بردیم بطری تصفیه آب هستش. این بطری واقعا کار ما رو توی طبیعت خیلی آسون میکنه و این بطری اینجوری کار میکنه که شما این قسمت رو در میارید و میتونید آب دریاچه رو به راحتی توی این قسمت بطری بذارید و کف این بطری یه دونه فیلتر داره که اگر این بطری رو اینجوری وارد اون آب کنید، آبی که توی این قسمت هستش فیلتر میشه و اتوماتیک میاد به قسمت بالا و قابل آشامیدن میشه و تا 99.99% آب رو تمیز میکنه و به نظر من توی طبیعت این بطری تصفیه آب خیلی میتونه بهمون کمک کنه و دیگه اصلا نیازی نیست که آدم آب بخواد گرم کنه و روش‌های دیگه رو استفاده کنه. وسیله سومی که ما همراه خودمون بردیم یه دونه چخماق هستش برای درست کردن آتش که آتش هم خیلی توی طبیعت مورد نیاز و اضطراریه و با این چخماق خیلی راحت میتونیم آتش درست کنیم. امیدوارم البته اگه بارون نیاد. وسیله چهارمیمون یه دونه روکش برای روی سقفمون هستش که سایزش 3 در 5 متره و این روکش باعث میشه که اگه خونه یا کلبه‌ای تونستیم بسازیم، اون کلبه از بالا کاملا عایق بشه و هیچ آبی وارد اون کلبه نتونه بشه، که اینم توی هوای بارونی که سوئد داره، سوئد تقریبا 50% هواش بارونیه و این خیلی میتونه به ما کمک کنه که ما خیس نشیم و شب بتونیم راحت بخوابیم. و سرانجام وسیله آخرمون یه دونه تور خیلی کوچیک ماهیگیری هستش به علاوه 100 متر تمام ماهیگیری که من فکر کنم از این 100 متر سرجم 20 متر شما نیاز داریم، چون که ما فقط و فقط با این تور قرار ماهیگیری کنیم و این تور سایزش تقریبا این قدره و اگه شانس داشته باشیم بتونیم اینو جای مناسب بندازیم، شاید بتونیم ست کنیم. و دو تا وسیله‌ای که تمام شرکت کننده به غیر از این تجهیزات همراهشون میبرن، یکیشون ست کمک‌های اولیه هستش که یه دونه اسپری ضد عفونی کننده توش هست، به علاوه یه ست کمک‌های اولیه توش پر بانداژ، چسب زخم، حتی یه دونه موچین هم توش هست که تو شرایط ظاهری آدم میتونه حتی کنه از بدنش جدا کنه، به علاوه 2 تا پتی آلومینیومی که سایزشون هم 2 متر و 10 در 160 سانت هستش که تو شرایطی که آدم داره یخ میزنه این پتو خیلی به آدم میتونه کمک کنه. و هر کس که از این ست کمک اولیه استفاده کنه 10 امتیاز ازش کم میشه. این ست کاملا پلمب شده است و این ست واقعا برای شرایط اضطراریه. هر کس که توی جنگل هست باید حواسش به خودش باشه که به خودش آسیب نزنه. و به غیر از اون من یه سورپرایز هم برای تمام شرکت کننده ها دارم. ما 2 تا بسته تن ماهی تو این کیف داریم که این تن ماهی‌ها کاملا پلمبن و هر کس که این پلمب رو باز کرد و از این تن ماهی استفاده کرد بابت هر تن ماهی 10 امتیاز ازش کم میشه. یعنی شما بابت 2 تا تن ماهی 20 امتیاز ازتون کم میشه. جایزه این چالش $1000 هستش و به نظر من واسه کسی که تو این چالش عملکردش خیلی خوب بوده اگر از این تن ماهی استفاده کرد واقعا خیلی گرون براش تموم میشه. و همین اینم از تجهیزات گروه ما که قراره فقط با همین تجهیزات 5 روز و 4 شب توی طبیعت زندگی کنیم. علی گریزی 20 ساله از مونیخ، گیمر ناماشنای یوتیوب که حدود 1 سال چالش‌های متفاوت و سخت هم انجام میده و دنبال به چالش کشیدن هرچه بیشتر خودشه. علی RSD 18 ساله از کل، گیمری که توی یوتیوب به اجرای چالش‌های GTA معروفه، سرسخت و انعطاف پذیر و به دنبال چالش‌های جدید. خب گروه آبی، اینجا 2 تا کیسه خواب داریم اول که مهران هم داشتن و من به عنوان مثلا بین اره و تبر و چاقو ترجیح دادم که برای این چالش یه دونه تبر داشته باشیم و علی هم
گفتش که یه اره داشته باشیم. اره داشته باشیم واسه شاخه‌ها که می‌خوایم ببریم، واقعا خیلی به دردمون می‌خوره. من نظرم بود این که بیشتر ما چاقو بگیریم که بتونیم حالا یه زن نوک حالا شاخه‌ها تیز بکنه، اینا به کارم میاد. ولی اره واقعا خیلی نیرو بهتری ما میدادیم به حالا شاخه‌ها و بریده میشد. و حالا ببینیم که داخل این یارو کیف اون چی داره. ما اینجا برخلاف گروه مهران ما چی داریم واسه خوابمون؟ این دوشک درختیه که میتونیم بین 2 تا درخت آویزونشون کنیم. آره. و ترجیحاً من اینو گفتم انتخاب کنیم که از حشره و از مار و یا شاید هم مثلا بعضی اوقات از حیونا بتونیم دور بمونیم. ولی یه مشکلی که وجود داره اینه که موقعی که بارون بیاد عملاً توی این پر آب میشه و باید یه جوری حلش کنیم این مشکل. باید حتما یه سقف چیزی درست بکنیم تا بتونیم که بارون بیاد مثلا خیس نشیم وسط خب بیدار شیم. میگین چی میگم؟ چیزی دیگه که ما اینجا داریم همین چیزی هستش که مهران بچه‌ها معرفی کردش و همچنین ست ماهیگیری داریم که امیدوارم ماهی بتونیم بگیریم. اگه ماهی نگیریم باید با میوه‌ای که تو خود جنگل یافت میشه بتونیم حالا زندگیمون سپری بکنیم. واقعا یه چالش هستش که غیر قابل پیش بینیه و همینش هستش که جالبش میکنه. ما مردا چیه هستیم؟ زرج هستیم. جنگ نه زرج هستیم. چرا؟ چون زرج هستش که به آدم ارزش میده و ما افراد توی جامعه به دنیا اومدیم که بالاخره ارزشمون پایینه و این زرجا هستش که ارزش شما رو میاره بالاتر و یه مرد قوی از آن میسازه. این چی بود؟ این برای ماهیگیریه. نخ ماهیگیری داریم اینجا. چند متر؟ 100 متر نخ ماهیگیریه. اینا واسه آتش روشن کردنمونه. حالا نمیشه گفت چخماق. فیفی 22 ساله از سوئد، گیمری که هدشاتاش توی پابجی زبون زده، علاقه‌مند به طبیعت و آماده برای چالش‌های جدید. پانیز 32 ساله از برلین، معروف به خاطر استریمای جذابش. توی یوتیوب هم با چالش‌های متفاوت ثابت کرده که از پس هر کاری برمیاد. سرسخت و با پشتکار. ما اول از همه 2 تا کیسه قاب آوردیم، به نظرم گرمتر از اون درختیان. برای سلاح ما یه دونه اره رو انتخاب کردیم و یه دونه چاقو. یه ذره اره برای ما بهتره به خاطر اینکه قدرت بدنی خیلی زیادی نداریم. با این خیلی راحت تر میتونیم درخت ببریم یا یه سری کارو کنیم. چاقو هم به خاطر این آوردیم که میتونیم باهاش کارهای ظریف رو انجام بدیم، مثل اینکه نیزه درست کنیم یا غذامون رو باهاش اوکی کنیم. به نظرم گزینه بهتری از تبره. خب کمک‌های اولیه که مهران برامون گذاشته رو داریم. یه دونه روکش روی سر داریم که وقتی که بارون میاد واقعا نیازمون میشه. 2 تا تصفیه آب داریم. واقعا من نمیخوام ریسک اینو بکنم که به خاطر معده درد و یه سری داستانای اینجوری بخوایم دوتایی ما از چالش بیایم بیرون. خب ما تور ماهیگیری داریم که نانوه، وقتی که میذاریش توی آب خیلی بلندتر میشه، حدود 1 متر میرسه. اینم نخشه که خب باید بهش وصل کنیم که بتونیم بندازیمش توی مثلا عمق بیشتری و امیدوارم بتونیم ماهی بگیریم. 2 تا تونه ماهی که قراره هرگز بهشون دست نزنیم و مهمترینش سنگ چخماقه، برای اینکه بدون آتیش اصلا نمیشه تو جنگل دووم آورد. علیرضا مکسر 20 ساله از فنلاند، ولاگر و یوتیوبری که تا حالا بیشتر از 270 ویدیو توی کشورهای مختلف ساخته. آماده برای چالش، آماده برای شرایط سخت. امین 28 ساله از برلین، کوهنورد و با اخلاق. هیچ قله‌ای نیست که امین نتونه فتحش کنه و با تجربیات و داناییش ثابت کرده که واقعا پسر طبیعته. خب گروه زرد، توضیح بدید که چه لوازمی همراهتونه. سلام دوستان، من علیرضا، همتیمی گلم. همونجوری که قرار بود با همین چالش رو به سرانجام برسونیم، 2 تا کیسه خواب داریم که تا منفی 10 درجه میتونه از ما محافظت کنه و گرما به اون برسونه و گرما رو واسمون نگه داره. اینجا ما یه دونه کوله پشتی ضد آب داریم. حالا میریم باز کنیم که ببینیم از توش چی در میاد واسمون. یه تبر دارم که فوق العاده به دردم میخورد آخه چالش، و اینکه میتونم اینجاشو استفاده کنم به عنوان چکش، و اینجا هم یه تیغ تیزی داره که هم میتونم برای چوب استفادهش کنم و همچنین برای ریز کردن چوب که خیلی به دردم میخوره. دوستان منم انتخابم یه دونه اره بود که برای ذخیره انرژی بتونم با این راحت‌تر چوبا رو برش بدم و صافتر برش بدم که بتونیم چالش رو به راحتی و قشنگتر و خیلی خوبتر به سرانجام برسونیم. و اینجا ما 2 تا قابلمه داریم که از جنس تیتانیومه و برای گرم کردن آب ازشون استفاده میکنیم. به نظر من توی سرما گرمی آب به ما خیلی انرژی بهتری میده و میتونیم خیلی بهتر گرما رو تو وجودمون حس کنیم و دووم بیاریم در مقابل سرما. ما اینجا 2 تا قرقره کنف 40 متری داریم و طبیعی هم هستش که اگر تو طبیعت بمونه به طبیعت آسیب نمیزنه و برای ساختن پناهگاه کاربرد خیلی خوبی داره به نظر من. و باز هم میبینیم که اینجا یه قرقره 100 متری نخ قلاب ماهیگیری داریم و اینجا
قلابشو داریم و امیدوارم با اینا بتونیم ماهیگیری کنیم و سوء تغذیه نگیریم. 100% ماهیگیری میکنیم، اصلا نگران نباشید. و اینم که میبینید همونجور که دوستان توضیح دادن، ما اینجا یه بسته کمک‌های اولیه داریم. این 2 تا تن ماهی هم هستش که سعی میکنیم نخوریم و میخوایم جایزه رو ببریم. و تنها چیزی که موند چخماق برای روشن کردن آتیش. امیدوارم بچه‌ها چوبا خیس نباشه و ما بتونیم آتیش روشن کنیم تا از سرما نمیریم. و در نهایت داور مسابقه آروین شو، معروف به قاضی و قضاوتگر عادل یوتیوب. هیچکس تا حالا نتونسته از تیغ قضاوتش جون سالم به در ببره. آروین داور مسابقه است و قرار مطمئن شه همه بچه‌ها طبق قوانین و عادلانه بازی میکنن. دلیل این که اومدی تو این چالش چیه؟ والا ما یه روز از خواب بیدار شدیم، بعد دیدیم مهران پیام داد گفت بیا تو این چالش رو، گفتیم اوکی میایم. همین چیز خاصی نبودم عملا. دلیل من اینه که یعنی مهمترین دلیلم در واقع اینه که من توی نسلی بزرگ شدم که همش میگفتم وای این کارو نکن، خیلی پسرونه است، یه دختر این کارو نمیکنه، یه دختر تنهایی خیلی کارا رو نمیتونه بکنه. و اینکه خیلی دوست دارم که به خودم و بقیه ثابت کنم که تا یه حدی چرا که نه، خیلی قضیه دختر و پسر بودنش مطرح نیست، بستگی به هر فردی داره. میخوام ببینم که میتونم داخل شرایط سخت دووم بیارم و خودم میخوام به چالش بکشم. راستشو بخواید من یه چالش 24 ساعته جنگل گرفتم پارسال و زیر اون چالش یکی توی قسمت کامنت ها برای من نوشته بود که شما 24 ساعت با تجهیزات رفتی توی جنگل، حتی غذام داشتی و اگه بدون تجهیزات بودی عمرن حتی اگه یه ساعت هم توی طبیعت توی جنگل وحشی دوام می‌بردی. و دقیقاً اون کامنتی که یه نفر برای من نوشت یه ایده اومد به ذهنم که گفتم که تا الان توی کامیونیتی یوتیوب فارسی ما چنین چالشی انجام ندادیم، کسی این کارو انجام نداده و گفتم که چرا من اولین کسی نباشم که این کارو انجام میده. منم چند ماه پیش که مهران بهم زنگ زد، اول بدون اینکه مثلا فکر کنم برگشتم گفتم اوکی من میام، ولی مثلا رفته که همینطوری رفتیم جلوترشون سخت‌تر میشد، فهمیدم قراره بیایم مثلا اینجا تو جنگل و هیچی نداریم. میخواستم بگم که نمیام چون تجربهشو نداشتم. قبلا مثلا یه بار یه شب رفته بودم تو جنگل، خیلی بهم سخت گذشته بود، گفتم که بگم نمیام مثلا یه بهونه بیارم، ولی کم کم که فکر کردم مثلا حس کردم که لازم آدم اینجور تجربه رو داشته باشه تو زندگیش. من بیشتر از همه واسم هیجانش مهم بود. من کلا عاشق هیجان و چیزای جدیدم تجربه کنم و اینکه وقتی مهران به من گفت اولین چیزیش که متوجه شدم دیدم که خیلی مناسب منه، دوست داشتم که واقعا شرکت کنم و اینکه اکثر ما هممون تو خونه ایم و بیشتر وقتمون تو خونه است. دوست داشتم ببینم مثلا توی همچین شرایطی ببینم چقدر میتونم از پس خودم بر بیام و کارامو انجام بدم. از اونجایی که خیلی عاشق طبیعت هستم، خیلی مشتاقم تو این چالش شرکت کنم و خودم آزمایش کنم که ببینم چجوری میتونم از این چالش سرفراز بیرون بیام و مطمئنم که میتونم یکی از رقبا باشم برای دوستام. برای این تو این چالش شرکت کردم که بعضی اوقات باید انسان‌ها خودشونو توی شرایطی قرار بدن که ببینن میتونن تو اون شرایط زندگی کنن یا نه. حالا زندگی کردن فقط این نیست که تو با گوشی بری تو جنگل یا فلان بکنی. من به خاطر همین اومدم داخل این چالش، چون که من دوست و رفیق مهران هستم و به من یه روز پیام داد که من تو رو تو این چالش دعوت میکنم. منم با کمال میل قبول کردم. از اونجایی که من تجربه این مسیر و این داستانا رو داشتم قبول کردم با کمال میل و افتخار برام که کنار مهران تو این چالش ولی دقیقاً بچه آرمان همین تجربه هم داشته، یعنی قبلا هم توی طبیعت بوده. آره. چند روز بودی توی طبیعت؟ 52 روز توی جنگل بودم من. آره با کمترین امکانات، یعنی حتی آبم همراهت هم نبود. نه از چشمه و رودخونه و این بس. خب چه قابلیتایی دارید که فکر میکنید تو این چالش میتونه بهتون کمک بکنه؟ من احساس میکنم دخترها یه ذره توی مثلا درد و صبور بودن و اینجور چیزا خیلی بهترن و اینکه به تنهایی هم میشه از پس کارمون بر بیان. من یه شخصیتی که دارم و فکر کنم خیلی هم میفهمن این شخصیتو، من خیلی کنجکاوم، یعنی دوست دارم تو هر رشته وارد بشم اطلاعات کسب کنم و اون کارو تجربه بکنم. توی جنگل خیلی کم بودم متاسفانه، ولی خب با کوه و دریا خیلی آشنام و توی این چند مدتی که من تصمیم گرفتم این چالش رو شروع کنم، من حتی چند شب توی جنگل رفتم، سعی کردم با ابزار مختلف کارهای مختلف انجام بدم و خیلی تجربه تونستم به دست بیارم و به نظر من همین تجربه‌ای که من توی این چند وقته به دست آوردم خیلی میتونه به من کمک کنه
و یکی از قابلیت‌های خوب منم اینه که کنجکاوم، یعنی اگه یه کار رو انجام بدم درسته که تو شکست می‌خورم ولی اینقدر تلاش می‌کنم که بالاخره تو اون کار موفق بشم. یعنی اگه چه می‌دونم تو 1 ساعت اول نتونستم 2 تا چوب خورد کنم، اینقدر تلاش می‌کنم که بالاخره به هدفم برسم و بتونم اون کار رو انجام بدم. ما میتونیم راه بریم، میتونیم اره کنیم، تبر بزنیم دیگه کار خاصی نمیتونه کنه. نه ماهیگیری رو خب باید یاد بگیریم. آره. الان قابلیتشو نداریم ولی ماهیگیری رو مثلا باید یاد بگیریم. کار با اره، کار با تبر. از قابلیتایی که من دارم فکر کنم از تجربیاتم که تو گذشته خیلی عاشق طبیعت هستم و تو لوکیشن‌های مختلفی من همیشه کوهنوردی کردم، طبیعت گردی کردم. میتونم اینجا تو این چالش حسابی استفاده بکنم از تجربیاتی که قبلا جمع کردم واسه خودم و اینو مطمئنم همش به دردم میخوره و میتونم خیلی موفقیت آمیز از پسشون بر بیام. من قابلیتم به نظر خودم بیشتر اینه که من نمیترسم از چیزی و انجامش میدم. واسم مهم نیست چی باشه. از حیوانم باید میترسم ولی دوست دارم واقعا تو شرایطش قرار بگیرم و انجام میدم. به نظرم اوکیه. خب من ورزشکار حرفه‌ای هستم. از اونجایی که فکر کنم اکثر بچه‌ها میدونین من کشتیگیرم و اینکه یه جورایی قدرت بدنی خودم رو خیلی بهش ایمان دارم و از اونجایی که من تجربه توی جنگل زندگی کردن رو دارم و میدونم میتونم با مشکلاتی که توی جنگل هست، حالا بارون، نمیدونم غذا، آب، جای خوابیدن، اینجور چیزاست، من تجربهشو خود دارم و از اونجایی که میدونم میتونم توی این چالش بهتر کنم، قطعا کنار مهرانم که هستم دیگه همه چی پرفکته. راستشو بخواید من میتونم خوب بدوم، یعنی خرس بیاد رفتم. فکر میکنید چه ضعفایی داری که میتونه این چالش رو برات سخت‌تر بکنه؟ نقطه ضعفی که من داشتم و همچنان دارم اینه که نمیدونم بیننده قدیمی من میفهمن من خیلی از حشره بدم میاد، مخصوصا عنکبوت. عنکبوت نزدیک من میشد من فوبیای شدید داشتم و بدم میومد. ولی تو این چند وقته که من مثلا تصمیم گرفتم این چالش رو انجام بدم، اصلا هیچی برام مهم نبود و تونستم ترس خودم غلبه کنم و تونستم که اون نقطه ضعفمو یه جورایی بکنم نقطه قوتم. من راستشو بخوای از 7 سالگی یه بیماری ریه گرفتم، بعد از اون موقع تا الان آسم دارم و واقعا به همه چی آلرژی دارم، یعنی تمام حیوونا، گیاها. این خیلی میتونه برای من سخت و چالش برانگیز باشه. به نظر خودم این نقطه ضعفم نیست ولی خب یه دشواریه اینکه من واقعا از این پشه‌های یعنی سوئد و اینا بدم میاد، یعنی وقتی میزنن خیلی جاش باد میکنه و فوق‌العاده بده. برای من بیشتر از حشرات میترسم. این چالش رو واسم خیلی سخت میکنه و یه چیز دیگه این که غذا اگر که بخوایم ماهی بخوریم یه ذره به نظرم چندشه ولی خب انجامش میدیم. سختی‌هایی که من دارم دوستان، یکیش که خیلی شکموام خب و باید تو این 5 روز و 4 شب بتونم دووم بیارم و از طبیعت تغذیه کنم و یکی که هست متاسفانه من سیگار میکشم و میخوام تو این 5 روز ثابت کنم که میشه تو این 5 روز در کنار طبیعت سیگارم بذارم کنار. بچه‌ها من هیچ نقطه ضعفی تو خودم نمیبینم، انقدر تو خودم میبینم که میتونم این چالش رو بهتر کنم در کنار مهران. البته تنها بدیش اینه که فقط حشره هست اونجا میتونه تو رو نیش بزنه و پر از مارم که خرس زیباست، گرگ که شب امکانش هست بهت حمله کنن خیلی هست و تجربهش هم داشتم. پشه هاشون که این قدرن. خب وسایل تیم قرمز، من این گوپرو تو جیبم هست، گوشیم که خاموشه، پلمپ شده، به علاوه سوتم. خیلی خوبه. همینا رو گفتی من با خودم بگم. اوکی. وسایل رو داشته باش. تو وسایل چه هم؟ گوشی پلمپ شده، گوپرو. تیم آبی وسایلتون چک شده؟ اوکی. تکمیل. خب خودتون رو فقط چک کنم. آقا من دستکش همراه گوپرو یا میتونی بگردیم. اوکی. گوشی اینجاست داخل جیب. پلمپ شده است؟ آره پلمپ شده است. امکانشون بدم حامی از قبل پلمپش کرده بود. عالی. من هم اینجا یه دونه گوشی پلمپ شده دارم دیگه توی این کاپشنه ایش نخواهی اینو بذارم. این میتونه بگره. یه دونه گوپرو دارم که یه دونه سوت.
عادی. اینو با این دست نگه دار. عالی. تیم نارنجی وسایل چک شده. مرسی. خب من وسیله‌ای که دارم گوپروه، موبایلمه که پلم شده و خاموشه و اینکه یه کشیسه. اوکی. بیا. یه دونه گوپرو دارم. موبایلم هم اینجاست. خب وسایل تیم زرد چک شده، گوشه پلم شده که داخل اون بودش. بله. دیگه به جز اون گوپرو خب و یه دونه عینک طبی، هیچی دیگه هم داخل جیبم میگه. یه نگاه کن، فکر کن. حله. خب حالا بازرسی بدنی. حل. نفر بعد. منم که فقط یه گوپرو دارم و دیگه چیز ندارم. خب تک تک شرکت کننده ها وسایلشون آماده است، چک شدن. فقط یه سورپرایز کوچیک واسهتون داریم، اونم اینه که جایی که قراره بریم 1 ساعت تقریبا از اینجا فاصله داره. گرگ، خرس، هر چیزی که فکر بکنید اونجا هست. پای خودتونه، میدونستید از قبل دارید شرکت میکنید، ولی محلی که میخوایم بریم و دقیق نمیتونید بدونید که کجاست. واسه همین ما یه سری چشم بند داریم که از زیر، از جلو، هر حالتی، حتی حدود محل رو نتونید جایی رو علامت گذاری کنید، دقیق بدونید بخواید از اون استفاده بکنید داخل مسابقه. باید توی خود محل تصمیم بگیرید چی کار میخواید بکنید. برای چشم بنده هم 2 لایه پارچه داره و خب دیده نمیشه. من خودم امتحان کردم. ما تقریبا نزدیک به مقصدیم. از اینجا به بعدش و دیگه فضایی نیستش که بخوایم با ماشین بریم. بچه‌ها رو پیاده کردیم، قراره که با قایق هر کدوم از گروه‌ها رو ببریم جایی که باید حضور داشته باشن، اونجا چالش رو انجام بدن. خب بچه‌ها ما رسوندیم بچه‌ها رو به لوکیشن دیگه. این گوشه بعد با پارو میومدیم، چشم‌بندا هر دو برداشته میشه. ما یه رسمی داریم، با بقیه تیم‌ها هم این کار رو انجام دادیم. دست شما بسته میشه. دستتو قشنگ چطور میبندی دستا رو؟ به خاطر اینکه شما اگه چشت بازه بعد دستت بسته. گروگان گرفتی. گروگان گرفتی. آقا چه وضعشه؟ آجی ناموسن آروم بزن، آروم. دست. الان میتونم باز کنم؟ از همین الان میخوای باز کنی؟ آره دیگه. یا بزنم بعد. هر جور آقای داور بگه. هر جور که خودت میخوای، آزادی هر موقع که میخوای. ببین با اینکه تنگ بسته بود، ببین دستم مثلا اذیت شد، ولی خط افتاده. آره خط افتاد. ولی اگه با دستت بازی کنی دست جا باز میکنه. به این شکل ضربدری اگه بازی کنی. آره تو بعد اینو میبستی بعد از وسط میومدی. خیلی بهتره. به این شکل باز میشه. خوبه کش رو ضد آب ناموسن. بعد از 5 روز همدیگه رو خواهم دید. آقا مرسی. آقا روز خوبی داشته باشید. آقا برید برنده های برنده های چالش از الان ببینید. این تیم عجیب ترین خروج رو داشت واقعا.